دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. این ویدیویی که میبینید اولین قسمت از یه مجموعه بسیار جذاب و آموزشی در خصوص کندل شناسی هست. کندل شناسی جزء جدایی ناپذیر تحلیل تکنیکال هست و توی تحلیل تکنیکال پرایس اکشن کندل شناسی جایگاه بسیار بسیار مهمی داره. بنابراین اگر شما علاقه‌مند به این هیته هستید، توصیه میکنم این مجموعه رو از دست ندید. توی این اولین قسمت میخوایم با همدیگه راجع به مفاهیم پایه‌ای کندل شناسی صحبت کنیم تا توی قسمت‌های بعدی بتونیم مباحث تکمیلی‌تر و پیشرفته اون رو بهتون انتقال بدیم. اولین مسئله‌ای که اهمیت داره توی کندلستیک اینه که شما تعریفش رو بدونید. تعریفی که میتونیم خلاصه در یک خط بیان کنیم این هست که کندل‌ها یا نمودارهای شمعی به ما اطلاعات مختلفی از قیمت رو در یک بازه زمانی مشخص برای یک دارایی مشخص نشون میدن. اما اینکه این اطلاعات چی هست میخوایم توی دسته‌بندی‌های مختلف بهتون این رو بگیم. اولین مسئله اینه که کندل‌ها به دونه صعودی یا نزولی تقسیم میشن. از اسمشون هم معلومه. کندل صعودی منظور اینه که در اون بازه مشخص ما از یک قیمت شروع کردیم و انتهای اون بازه به قیمت بالاتری رسیدیم. و همینطور برعکس برای کندل‌های نزولی از یک قیمت شروع کردیم و در انتهای کندل زمانی که کندل بسته میشه قیمت پایین‌تر بوده. علاوه بر این اطلاعات خیلی زیاد دیگه هست که توی دل کندلستیک ها به ما نشون داده میشه. مهمترین چیزی که هست و چیزی که کندل با اون شروع میشه بهش میگیم قیمت بازگشایی یا اصطلاحاً اوپن. در واقع توی یک کندل صعودی همونطور که میبینید کندل با یه قیمتی شروع میشه که بهش میگیم قیمت اوپن و در انتهای دوره کندل اطلاعات دیگه از قیمت به ما داده میشه به نام آخرین قیمت یا کلوز که در واقع نشون میده توی اون بازه زمانی که انتهای بازه زمانی رسیدیم آخرین قیمتی که اون دارایی معامله شده چی هست. در کندل صعودی در واقع ما از قیمت بازگشایی یا اوپن در نهایت توی انتهای تایم به قیمت کلوز میرسیم. اما تو این فاصله اطلاعات دیگه از قیمت وجود داره که توی دل کندل به ما نشون داده میشه. یکی از اونها بیشترین قیمت یا اصطلاحاً های هست. این قیمت در واقع قیمتیه که ممکنه تو طول بازه اون کندل ما بهش رسیده باشیم و برگشته باشیم به سمت پایین و در کلوز کارمون رو تموم کنیم. در واقع این قسمت جایی هست که قیمت بهش رسیده ولی نتونسته در اون ناحیه بمونه و برگشته به قیمتی دیگه و کار کندل تموم شده. همچنین یه قیمت دیگه به نام کمترین قیمت یا لو وجود داره که در واقع به ما نشون میده توی یک زمانی توی این بازه قیمت تونسته به پایینتر از قیمت اوپن هم برسه و در نهایت ولی اونجا نمونده و برگشته جایی که قیمت استیبل نشده. همین اطلاعات برای کندل نزولی هم وجود داره با یه تفاوت بسیار مهم که در واقع نزولی بودن کندل رو توی دل این تفاوت میتونیم متوجه بشیم. همونطور که میبینید توی کندل نزولی قیمت بازگشایی یا اوپن بالاتر هست و طی بازه اون کندل ما از قیمت اوپن به قیمت کلوز میرسیم، به سمت پایین حرکت میکنیم. اما بیشترین قیمت و کمترین قیمت همون تعریف رو مطابق کندل صعودی داره. یعنی یک زمانی ما از قیمت اوپن به بالا رفتیم ولی اونجا نموندیم، استیبل نشدیم، به سمت پایین اومدیم. فاصله بین قیمت بازگشایی و آخرین قیمت رو اصطلاحاً میگیم بدنه کندل و اون فاصله‌ای که بین حالا کلوز و های یا اوپن و های وجود داره و همینطور بین قیمت اوپن و لو و همینطور برای کندل‌های نزولی بین کلوز و لو وجود داره. به این فاصله ها میگیم سایه های کندل. حالا برای استفاده از کندلستیک ها شما نیاز به یک مفهوم دیگه دارید که باید حتما بهش توجه کنید. ما میگیم کندلستیک ها اطلاعات قیمتی رو برای یک بازه زمانی مشخصی نشون میدن. این بازه زمانی برای شما که روی نمودار تکنیکال کار میکنید قابل تنظیم هست، از 1 دقیقه حتی از چند ثانیه تا چند هفته و چند ماه و حتی چند سال. معمولا نمایش اینها به این صورت هست که یک عدد و یک حرف انگلیسی حالا به صورت بزرگ یا کوچیک نشون داده میشه
برای تایم فریم های 1 دقیقه‌ای با عدد 1 و حرف M کوچیک و همینطور که تو تصویر دارید میبینید. برای بقیه هم همینطور هست. برای 4 ساعته 4 و H انگلیسی به عنوان حرف اول کلمه هاو. همونطور که گفتیم کندلستیک ها اطلاعات قیمت رو توی بازه‌های زمانی مشخصی به ما نشون میدن. این بازه‌های زمانی رو به اسم تایم فریم میشناسیم. توی نمودارهاتون همونطور که تا الان حتما کار کردید شما میتونید تایم فریم های مشخصی تنظیم بکنید. زمانی که شما نمودار رو روی یک تایم فریم مشخص قرار میدید در واقع دارید میگید که اطلاعات قیمت رو به من در بازه‌های با این فاصله نشون بده. مثلا اگر شما نمودار خودتون رو روی تایم فریم 1 روزه یا 1 دی قرار بدید، هر کندلی که روی نمودار خودتون میبینید اطلاعات قیمتی برای 1 روز هست. یعنی اول روز با قیمت اوپن شروع کردید، انتهای روز قیمت کلوز شده و در طول بازه روز های و لو رو هم تجربه کردید. مسئله‌ای که وجود داره توی تنظیم تایم فریم این هست که شما بسته به افق سرمایه‌گذاریتون، بسته به اینکه چشم‌انداز سرمایه‌گذاری و تحلیلتون برای چه زمانهایی هست، میتونید برید توی این تایم فریم ها و از اطلاعات قیمت متناسب با نگاه خودتون استفاده کنید. یک مسئله‌ای که حالا چه توی نمودارهای کندلستیک و چه توی نمودارهای خطی و انواع اقسام دیگه وجود داره اینه که زمانی که شما به تایم فریم های کوتاه‌تر میرید، مثل تصویری که دارید اینجا میبینید، جزئیات بیشتری از حرکت قیمت به شما نشون داده میشه و این جزئیات ممکنه به درد شما بخوره یا نخوره. هر تایم فریمی که یک تحلیلگر وارد اون میشه باید بدونه که از اون اطلاعات آیا استفاده میکنه یا نه و سعی کنه اطلاعات اضافی نگیره تا گمراه نشه. اما این مباحث پایه‌ای هست که اومدیم معرفی کردیم کندل چه اطلاعاتی به شما میده و چی هست. در ادامه ویدیو میخوایم خیلی کوتاه بریم توی پلتفرم تریدینگ ویو، اونجا با هم دیگه یه نمودار رو ببینیم، اطلاعات قیمت رو ببینیم که چطور میتونیم سریع بگیریم و عملا از نزدیک با فضا آشنا بشیم تا توی ویدیوهای بعد آموزشایی که میدیم بتونید استفاده بکنید. خب دوستان، اینجا اومدیم توی پلتفرم تریدینگ ویو. اگر کار کردید که حتما میشناسید، اگر کار نکردید توصیه میکنم توی تحلیل تکنیکال یه ابزار فوق العاده آنلاین رایگان در اختیار شما قرار داره و میتونید اطلاعات قیمت همه ابزارهای مالی دنیا رو توی اون ببینید. اما ما می‌خواستیم با کندل آشنا بشیم، از نزدیک ببینیم اطلاعات قیمتش چطور نمایش داده میشه. توی پلتفرم تریدینگ ویو برای تنظیم تایم فریم شما میدونید که باید بیاید به قسمت بالا سمت چپ جایی که موس من قرار داره و تایم فریم خودتون رو انتخاب کنید. میبینید که با همون فرمتی که بهتون نشون دادم اینجا تایم فریم ها نشون داده میشه و عملا شما یه سری گزینه‌ها دارید که میتونید اونها رو انتخاب بکنید تا تایم فریم مورد نظر شما نشون داده بشه. اینجا ما روی تایم فریم مثلا 2 ساعته میریم، میبینیم که اطلاعات قیمت در هر 2 ساعت داره به ما نشون داده میشه و هر کندلی که اینجا میبینیم اون 4 جزء مورد نظر رو داره، به علاوه اینکه نوعش معلومه. توی نمودار من کندلای سفید کندلای صعودی هستن و کندلای نارنجی که میبینید کندلای نزولی. همونطور که متوجه شدید وقتی من موسم رو تکون میدم در واقع خط عمودی که اینجا داریم میبینیم روی کندلی قرار میگیره و وقتی من روی هر کندلی تغییر میدم موسم رو، این بالا 4 تا عدد هست که دائم داره تغییر میکنه. اگر دقت کنید O نشونه اوپن، H نشونه های یا همون بیشترین قیمت، L نشونه لو یا کمترین قیمت و C نشونه کلوز یا قیمت پایانی یا آخرین قیمت اون کندل هست. این اطلاعات رو به صورت عددی و دقیق میتونید اینجا ببینید، علاوه بر این که به صورت چشمی هم میتونید متوجه بشید حدوداً قیمت ها کجاها تغییر کرده. و بالاخره آخرین عددی که اینجا میبینید فاصله بین اوپن و کلوز هست که حالا میتونه مثبت یا منفی باشه و در نهایت توی پرانتز درصد این فاصله یا درصد تغییر قیمت توی اون کندل رو بهتون نشون میده.
همونطور که میبینید جایی که موس من قرار داره من میتونم نوعهای مختلف دیگه از نمایش قیمت رو انتخاب بکنم. بارها، پایکن آشی، لاین و انواع اقسام مختلف نمایش اطلاعات قیمت وجود داره. ما اینجا داریم راجع به کندل استیک ها صحبت میکنیم. اگر نمودار شما روی کندل نیست، از این قسمت میتونید کندل رو انتخاب کنید و اطلاعات کندل استیک رو ببینید. توی قسمت های بعد میخوایم با همدیگه صحبت کنیم راجع به شکل‌های مختلفی که کندل میگیره و ما چطور میتونیم بر اساس اونها تحلیل خودمون رو انجام بدیم. حتما ویدیوهای بعد ما رو دنبال کنید. امیدوارم که موفق باشید.